بسیاری از انسان‌ها از کویتا رفتن در اونجا از هدایت را دست دادن. بسیاری از انسان‌ها در کویتا به هدایت بودن، در هدایت نبودن، در اونجا رفتن هدایت پیدا کردن. چرا؟ چون چاشنی لذت دنیا را در اونجا دیدن و گفتن آخر نیه واقعا. چقدر انسان در دنیا، در یورپ، در استرالیا، در دیگر جاها لذت دنیا را اٹھاو کنه، آخرش چی میشه واقعا؟ آخرش همین میشه که انسان پیر میشه دیگه. حتی انسان نمیتونه مو سکس خور کسته، مو جنسی لذت خوره در آخری لمحات از 50 سال 60 سال بعد او را پورا کنه. تا چه قصد یگو گولی مخوره انسان، تا چه قصد انسان یگو انجکشن میزنه، تا چه قصد انسان یگو کارهای دیگه انسان مونه. چه قصد واقعا؟ چه قصد انسان مخوره؟ نو گاڑیار تا که تو نو گاڑیار تو تای پای خو میلی کسته. انسان باید توجه کنه. امام علی علیه السلام عاقبت بخیر را طرفش نگران بود. از رسول خدا در سوال مونه. مو اگر باید دیگه استپ تو کری دعاها و دعاها را وقتی تو منی، زیارت اشعار وقتی تو منی، مگه اللهم اجعل عواقب، اللهم اجعل محیا محمد و آل محمد و ممات محمد و آل محمد. این دعا در حقیقت دعای عاقبت بخیریه. چون زندگی اهل بیت عاقبت بخیر بودن، مو دعا بخیر که زندگی مور زندگی اهل بیت قرار بدی، یعنی عاقبت بخیری مور قرار بدی. دمنی دعای ابو حمزه سمالی را تو منی عاقبت بخیری را بسیار اهمیت ده. دمنی دعای کومیل انسان تو منی دعای جوشن کبیر تو منی دعای مجیر تو منی دعای هر روز ماه رجب اگر انسان تو منه، تمام از دعاها رو تو منه یک نکته که اشتراک داره، یک نکته که مشترک است، او درباره عاقبت بخیری است. و این اهل بیت علیهم السلام که خودشون عاقبت بخیر بودن، موشمور از طریق از دعاها داره و مور توجه دلاو میده که موشموی دعا را بخوانی. در حقیقت مور یادآور میشه که مو طرف از این چیز توجه کنید. در دعای ابو حمزه سمالی که سراسر واقعا یک دعای با معرفت، یک دعای عارفانه است و دنیا طرف از توجه نداره. طرف از دعاها جوانهای از طرف از دعاها توجه نداره. زنی من لذت از دعاها را که اگر مو بیششی خدا شاید لذت از دنیا کس گیر از مو ریزه معلوم میشه، لذت پیسه گیر از مو ریزه معلوم میشه، لذت گاڑیا کس گیر از مو ریزه معلوم میشه. چی میگه؟ و توفنی فی سبیلک و علی ملت رسولک، اللهم اینی اسالک ایمانا لاجل له دون لقائک و توفنی، یعنی خدایا ما در راه تو میقایم از دنیا برم، توفنی وفات و علی ملت رسولک، و بر ازی کی رسول خدای بر ملت رسول است که ما از امت رسول خدا باشم. بسیار مهم است زنی من. ما اللهم اینی اسالک ایمانی میخوایم که دزو ایمان به جز از تو کسی نباشه، ایمان به پیسه نباشه، ایمان به دولت نباشه، ایمان به هوا و هوس نباشه، ایمان به ظاهری رنگارنگی دنیا نباشه. البته نه اینکه ما بگم دنیا را آدم اله بیده، گاڑی را اله بیده، نه، انسان تمام فکر و هم و غم شکست دنیا باشه. اینجی اهل بیت علیهم السلام را انسان باید این دعاها را باید ترش توجه کنه. ما امیدوار هستم که شما مورین دعای ابو حمزه سمالی را میخوانید، شما دعای جوشن کبیر را میخوانید، شما دیگه دعاهاتون با دقت در اهمیت عاقبت بخیری در سیره بزرگان از هست. مرحوم آیت الله بروجردی نقل شده که در آخرین لحظات مگه مثلی اب بهار کسته، یعنی ابر بهار کسته گریه مکت، مثلی باران ولی گریه مکت ما برای آخرت خو کار نکردم، ما برای آخرت خو کار نکردم، ما برای دنیا خو کار نکردم. بعضی شاگردایش گفت آقا جان تو که درو گریه مونی، تو که درو برای ازی عاقبت بخیری گریه مونی که چیز نکردی که تو مدرسه جور کردی، تو اسکول جور کردی، تو کتاب ها نوشته، شاگردات کردی، تو هیچی خواب حال اسمو شاگردایش مگه آیت الله بروجردی مگه تو که ما اخلاص مهمه، اخلاص درسته که ای آیت الله بروجردی خوش عاقبت بخیر بوده، لیکن مو شمور در اون یاد میده، شاگردای خود را توجه دلاو میده. زنی من، برادرانی من، آقای محسن قراتی که یکی از بزرگا که مفسر قرآن است، مگه شخصی 3 عالم بزرگوار را، 3 عالم را همزمان در حرم امام هشتم علیه السلام که در 3 گوشه بودن، در مختلف جاهایشی رفتش سوال کرد که بهترین دعا را برای ما بگی. هر 3 عالم امیر گفت که از خدا عاقبت بخیری را بخوای، از خدا ای را بخوای که از دنیا تو با ایمان بری، از خدا ای را بخوای که از دنیا تو صورت کفر و الحاد کست نری، ایمان به خدا کست داشته باشی. از من یک داستانم در خدمت شما بگم، داستانی که 3 برار بود، آرسیشی که استم گفت مؤذن بود، اذان مو گفت، دویشی مؤذن بود، یکشی میخواست مؤذن شونه لیکن مؤذن نشد، اذان را داد. بسیار خوبصورت اذان میداد یک برارشی، در برای بام مورفت، برای بام مسجد اذان میداد، تمام را برای نماز کوی میداد، نماز کسته کوی میکرد،
که مثل که اذان برای نماز دیگه. این وقتی مردویش که نزدیک میشه از دنیا موره، یعنی مردو نزدیک میشه بس مور از دنیا. باز دیگه بیرارشی مایا این اذان را در زمین خو میگره. این هم یک زمان موشه که از دنیا موره. مردم خیال نه که سیمنه بیرارشی بایا اذان بده، ما اذان نمیدم دیگه، ما اذان نمیدم. بابا مردم مایه گیله مونه گیرشی زاری مونه که بابا بیا تو اذان بدی، دو بیرار تو اذان ده، تو هم همی عهده را به عهده را بگیر. تو گفت نه ما اذان نمیدم. آخری مردم وقت که اصرار کرد گفت دوخکین عزیزانی من برادرانی من ما اذان نمیدم. دو دنه بیراری از ما جهنمیه، دو دنه بیرار از ما که اذان میدادن اینها از بهشتیان نیه. گفت خدایا یعنی چی؟ ماجرا چیه؟ گفت ماجرا ای است که هر دو بیراری از ما که اذان میداد در بالی مسجد مورفت و از بری بامی مسجد ناموس مردم را توق میکرد اذان میداد. الله اکبر. انسان کاری خیری انجام بده و در کاری خیری انجام ده دو دمزو لحظه انسان در گناه مبتلا باشه، انسان در گناه مبتلا باشه. شما میگنید منی معاشره ازمو خانه ها قیمتایشی بال مورد رو، قیمتای خانه رو کی بال برده؟ امی پراپرتی مافیا که است بال برده. حتی خودی افرادها هم قیمتای خانه خود بال مبره. یک خانه اگر 50 لک است چون بازار علی قیمت بال رفته مگر نه بیا من خانه خود 1.5 کروڑ بدم. بدمزو خانه که تو 1.5 کروڑ در اور بایکدهشی را قیمت چیر اشته دومزو خانه خود تو نظرم میگیری، دمزو خانه خود تو علمم برمونی، دمزو خانه خود تو ختمم میگیری، دمزو خانه خود تو مجلس هم برگزار مونی. چطور مشه زنی من برادرانی من؟ لذا ای براش گفت ما اذان نمیدم، اذان نمیدم. چرا؟ چون که اینا چشم چورا بودن. اینا در آخر لمحاتی که ما برار ما در اون مرد ما میخواستم سوره یاسین بخوانم، میگفت که سوره یاسین نخوان، من نفرت منم از سوره یاسین. ما گفتم خدایا این برارای از من مؤذن بوده، این برارای از من اذان میداده. چطور میشه که اینها از این دنیا که از قرآن در آخر لمحات بچی باید؟ اینا چشم چورا بودن، اینها در زنای چی مبتلا بودن. وای بر حالی که انسان که در زنای چی مبتلا باشه و در آخر لمحات از قرآن از تلاوت قرآن بچی باید. اونهایی که خدای نخواسته در روابط نامشروع اگر مبتلا بود اونجا چیکار کنی؟ اونجا چیکار کنه انسان باید توجه کنه. گاهی یک ریزه گناه کار انسان را عزیزانی من تمام مونه. گاهی یک گناه حسد که معمولا در نظر انسان نمایه کار را تمام مونه. گاهی یک کار ریزه یعنی کار بد اخلاقی ریزه که افراد فیملی خو، که افراد خانواده خو، که دوستهای خو، که استاد خو، که افراد اجتماع افراد معاشره خو انسان از بین مبره زانی من. گاهی یک ریزه جهر و بحث فالتو انسان در هلاکت میندازه. انسان نقطه های ضعفی داره، ضعیفی داره از زانی من برادرانی من که شیطان اینمی نقطه های ضعیف را پروموت مونه، اینمی نقطه های ضعیف را برش وسوسه ها میندازه که انسان طرف از زیاد توجه کنه. ما یا عالم را کسی گاهی نمیگه بر شراب بخور، مرد حسد مبتلا مونه که یار فلان عالم انتر شد. یک زن را کسی دمزوی حساب احساسات چیده، حساب دمزوی فکرش کسی مورا بازی میده که و احساساتی است و جذباتی است. از جذبات چی فایده اٹھاو مونه و جذباتی مونه. یک بچه را او یک مرد را کسی از احساس از لحاظ شهوت چی کسی بازی میده. از من مو باید توجه کنی طرفی از اینا، نشنه که مو در امزو اسفل سافلین کسی قرار بگیریم، اسفل سافلین قرار بدیم. یک داستان دیگه ای است که داستان شاگرد فوزیل بود. گفتم فوزیل یکی از افرادهایی بود که عاقبت بخیر شد. داکو بود، دخترهای مردم را دزدی میکرد، لیکن یک زمانی هدایت پیدا کرد از یک آیه قرآن که فوزیل شد که شاگردای خود تربیت کرد، که شاگردایش از عرفا جور شد، خودش هم از عارف جور شد. وقتی که از گلی که فوزیل ابن عیاض که است که مرفت، حیوانات سگهای محله فوزله که است نموکد از خاطر احترام فوزیل، از خاطر احترام فوزیل اینقدر خوب آدم بود. لیکن امی فوزیل شاگردای هم تربیت کرد. یکی شاگردایش در حالت احتضار است، در حالت جان کندن است، میخواد از دنیا بره. فوزیل میخواد که در رو بریش سوره بخونه، قرآن بخونه. فوزیل هم قرآن نخوانه ای استاد،
قرآن نخوان. ما از قرآن نفرت دارم. فوزیل میگه یا للعجب، تو در دامن قرآن تربیت کدوم، ما تو را در دامن قرآن تربیت کدوم. چطور تو در آخرین عمر خواست قرآن در نفرت مونی؟ ممر از دنیا در صورت کفر موره. فوزیل در خوش مایا شاگرد توغمونه مگه خب تو ما تربیت کدوم، در دامن قرآن تو تربیت کدوم، چرا از دنیا تو درو به صورت کفر درو رفتی، از قرآن نفرت کردی در آخرین عمر؟ مگه ما 3 خصلت داشتم. 3 خصلت. 1، ما حسد بودم، ما همیشه کسی نسبت به افرادها حسد داشتم. 1، 2 ما سخنچین بودم، چغل خوری. 3 ما شرابخور بودم، شرابخوری. لذا ازانی من این 3 گناه ایت نیه که 3 گناه رو فوزیل شاگرد چی از دنیا با عاقبت بخیر نکرد، عاقبت شر رفت از دنیا. دیگه گناه هم هسته. ما گفتم یک ریزه گناه انسان تباه و برباد منه. یک ریزه بد اخلاقی انسان تباه و برباد منه. یک ریزه حرف بد انسان تباه و برباد منه. کجا که انسان عملی طور پر نسبت به دیگران ظلم و ستم کنه. ظلم و ستم مختلف است. یک دفعه ظلم و ستم چپ است، یک دفعه ظلم و ستم دو است، یک دفعه ظلم و ستم غیبت است، یک دفعه ظلم و ستم تهمت است. اینا تمام گناه های دیگه زنی من. لذا ما شما باید دعا کنیم خدایا دسته های از ما شما را بگیره، دسته های از ما شما را بگیره. علما نگران بود از آخرین لمحات عمر خود. سوال ای پیدا میشه که چطور ما عاقبت بخیر شونیم، چطور ما شما در آخرین لمحات از این دنیا با ایمان بریم، چی کارهایی را باید انجام بدیم. لذا عوامل عاقبت بخیری را انشالله در خدمت شما در دیگه پروگرام و دیگه مجلس عرض کنم. چون بعضی از افرادها مرد تازه جوین کرده، ما میخوایم 4 نکته را، 4 افرادها را و 4 انسانها را، قسم از انسانها را در خدمت شما دوباره بگم. 4 انسانها هستند نسبت به عاقبت بخیری زنی من. 1، اهل بیت علیهم السلام است که اهل بیت از اول عمر تا آخر عمر عاقبت بخیر است، از دنیا عاقبت بخیر ما. 2، افرادهای شرور، افرادهای شیطان پرست، شیطان صفت که از اول عمر تا آخر عمر خو اینها عاقبت شر هستند و اینها ملحد از دنیا موره. 3، بسیاری از انسانها شروع زندگی خو کارهای نیک انجام میدادن، در کارهای مذهبی پیش بودن، دعا میخواندن، نمازهای خو میخواندن، لیکن آخرش توغمونی که عاقبت شر شدن. و این 3 قسم در معاشره ما شما بسیار زیاد است.